Yo, what's going on? It's your boy Erexios is here. Erexios is real, man. yo. خوش اومدیم به پارت 6 Sleeping Dogs. آقا این داگز چقدر این گیم قشنگه. وای چقدر هرچی بگم کم خدا شاید. نایس من. ویکن چقدر کرکترش خوبه، چقدر آدم باهاش ارتباط برقرار میکنه این کرکتر. خب آقا بازم تشکر ویژه میکنم از تمام کسایی که تماشا میکنن، ساب میکنن، لایک میکنن، کامنت میذارن. خیلی ممنونم، تنکفولم ازتون. و اینکه به خصوص از داداش گلم امیر مهدی عزیز، خیلی دمت گرم داداش، سلطانی عشقی، همیشه ویدیوها رو نگاه میکنی، کامنت میذاری، لایک میکنی. و اینکه خیلی ممنونم که هستی. فقط همین رو میتونم بهت بگم. انشالله جبران میکنم، حتما هم جبران میکنم. برای ویورای عزیزم احترام من قائلم. و اینکه عشق دیگه. بریم آقا میشنای اصلی رو میریم. من دیشب فقط فریار رو رفتم. فریار اوه وی چی تیپی زده. شیطون برنامه داری ها وی. او این چیزه، یکی از این باسای قوی. او من از این نگاه خیلی دوست دارم این نگاه رو حاجی. اینا اصلا میدونی صداشون آرامش بخشه. این نگاه چه صدای قشنگی دارن. The infamous Sonny Woe. That's me, infamous and notorious. Glad you could come Infamous by. Sonny. He's told me all about you. این فرد سانیه. This is King. اون سامی بود داگاش. این سانیه. Way here's the real deal. A bona fide tried killer from the streets. Cleavers, guns, castrations, whatever you want. این فرد Why don't you take King out in the town and show him around? ژاکت قرمز چیزه، یکی از این آدمای معروف امریکاه و چیزه چی میگن اصطلاحاً گنگستر. اوکی I wish I could go with you players, but business call. Yeah man, business call. Yo, it's real nice to meet you, Sonny. Nice to meet you. Let's do it. خب این ژاکت قرمز چیزه دیگه، کینگ اسمش، یعنی لقبشه. تو آمریکا چیز بوده، گنگستر حرفه‌ای بوده. حالا اومده نمیدونم، حالا چند روزه اومده هنگ کنگ و حالا ما باید نقصمون چیه؟ نقصمون اینه که باید بریم بهش هنگ کنگ زیبا رو نشون بدیم. خب خیلی صداشون خوشگله، خیلی قشنگه صداشون، صافه. اینه حتی بیشتر اکثرا نگاه یا بلک ها افریکن امریکن ها اینطوری هم. در جمعه هستن که اصلا صدایی ندارم، ولی خیلی دوست دارم من. بیگ ریسپکتن هر نژاد امریکن افریکن باشن، اروپایی باشن، یوروپ باشن، آمریکایی باشن، کرد باشن، عرب باشن، لرد باشن، هر چی باشن. بیگ ریسپکت انسان که هستن. خب آقا از موضوع خارج نشیم. بعد بریم اینجا، فکر کنم باید ببریمش کلاب. اوکی کلاب سنترال. و اینکه ببینیم باسکود کی بار اومدیم، رسیدیم دادا. بارکی بگیر برا کلیدو بگی ماشین رو جا بجا کن. Good evening, gentlemen. Good evening, gentlemen. It's right this way. اوکی اتاق ویژه میخوایم و یکم میخوایم برای این برارمون کینگ این هماش خوب بذاریم. و اینکه دمگیر رایم جان دمگیر. خب find the girl party with king. اوکی باید این چند تا دختر رو بریم داره مهمونی پارتی کنیم.
What's your name? Katushka. I'm Wes. Katushka. But listen, I saw you looking at my Russian, friend, and I huh? figured you realized he's a Russian. famous American celebrity. And I just wanted to ask if you mind keeping it a secret. چه خوب گفتش آبه گفتش که یه رفیق دارم که سلبریتی خیلی خفنی از آمریکا اومده بازی یه چیزا فقط مواظب باش اینو یک سکرت نگه داری یعنی Yes. به کسی I نگی can guess. بعد دخترها گفتش مگه میشه بگم نه خیلی خوب گفت این داره دروغ گفت دیگه یه گنگستر آمریکایی کارتل قاچاقچیه مواد خوبیشه تراک دیلره Here, have Cool. a seat. I'm gonna Have a find a few seat, more yeah, people man. to join us. اوکی بریم بقیه رو بیاریم Hello, ladies. Hello ladies The VIP. Hey Want to buy us girls a drink? I don't know. My friend and I gonna enjoy your company? Try us on and see what میگه you من get. رفیقم میتونم از All right. Why don't you join my friend? میمون نوازی استفاده Be in a کنیم یا از کامپانی میشه کامپانی میشه کامپانی چی میشه از همون You okay, miss? بیای کنارمون I'm Oh, son of you, چته motherfucker. مادر Get فاک out من of here before I break سانانیم every bone in your body. و اگه جم نخوره جا تمام استخونه I بدنتو seem میارم like باید he's getting a little pushy. We get that a lot. You work here? دیوز گفتش So, you اه allowed to join the customers میگه for a چی drink? میگه این دختر منه that نمیدونم sounds چی اینا nice. گفتم مادر فاک By the من way, I'm سانانیم I don't نه think I've seen you here before. I'm Ilyana. سانانیم مادر فاک I usually don't Mother- come to places like this. I'm Fuck here you, for my fuck friend. you. Well, if you ever want to hang out at places not like this, let me know. I'd like that. Can I call you? Okay, okay. Thanks. Give me a call sometime. Yeah, of course. شمارش هم بهمون داد و گفتش که اگه خواستی یکم بهمون زنگ بزن. بریم کنارشون بشینیم. چه حالی میکنی کینگ؟ خب. Damn, way. وی؟ Who knew Hong Kong was full of such beautiful women? کی میدونست که هنگ کنگ اینقدر Friendly دختر too. زیبایی How داشته do باشه you و not know? دوستانه. Hong Kong have beautiful girls. هنگ just کنگ had has to come to the beautiful right girl. Well, I expect you girls to make sure King never makes that mistake again. You can تا count امیدوارم on که us, بفهمی baby. We love American men. اوه Don't we we, love American All men. right, way. Why کی don't you دوست show نداره us what you آمریکایی ها got? رو؟ Come on, Wade. Let's see those lungs. اوه شت داریم میگی I'll show you چیکار mine if کنم؟ you show یکم me yours. مشغولتون بکنم؟ چشم یعنی ساخت دختر رو معطل نذار دارو بریم یکم لو نشون بدیم سین بکنیم براشون بخونیم حال کنیم اوکی اون دوتای اول که کلش و ایر سپلای اصلا عشق بودن بعد این چیزای جدید برو بریم واو On my right, feel like a nap. I got to find my baby yet. I need you to soothe my head, my blue heart to red. Doctor, doctor, give me the news. Got bad tears of loving you. Come on to my heart, loving you. باز شروع شد باز خوندن باز شروع شد I knew like it, you like it on top. Tell me mama, are you gonna stop? Yeah! Peter! You had me down 21 to zip. Smile of juice on your lip. Face knock on wood. Wood. Got the bad and I've got the good.
Doctor, give me the news. I'm loving you. Pictures of loving you. عشق موزیک عشق 99% man 99 yeah baby 99% 1% کم دادیم 100% یه تروفی هم داره گفته که تمام این موزیکا رو 90% به بالا بزن که من 100% گرفتمش میگیرمش has been promising me a taste of Hong Kong. او یک عکس و پیکچر تو رنگی بگیریم و مستدیجه هستن کنیم نایس اگه میشه مستدیجه نیست فقط You know what? نایس بازی جو اما اول اسکوارنیکس گفتش که من بازی رو میخوام بین المللی بکنم فقط برای چین و ژاپن و آسیا نیستش که و اگه شاید برای آسیا میذاش یکم صحنه ممکن بود توش بذاره ولی بازی رو گفت بین المللی میکنم و طبق چیز و اینا جدیدن البته قدیمی بازیش ولی جدیدن چیز میکنن گیر میدن از جدید و با خاطر همین یکی از مشکلات اساسی و بزرگ راکستار همین قضیه‌ایه که گیماشو نمیتونه بدون صحنه بسازه و جی تی وی آی هم نمیاد یکی از مشکلات اساسی اینه که کلا قوانین گیم های بین الملل اجازه نمیده که خیلی صحنه تو بازی به کار بره حتی فیلم های سینمایی هم همینطوریه جدیدن قانون سختگیری گذاشتن الان 2 سال فیلم هم یکی 2 سال اینجوری شده و اکثر گیم های جدید هم که اگه دقت بکنین ریمستر داشت و اینا رو از جمله مافیا 1 اصلیش اورجینالش قدیمش یه ذره فکر می‌کنم صحنه داشت اوور ریتینگ بود اما این جدید ریمستر اصلا صحنه فقط یه دست بندازه دور گردن اونم وایپ میشه منش سارا میگم سارا آره دیگه تا میان جلو اوکی آجی اینجا اومدیم این دم در رو دیدیم دیگه اینا رو همه رو زدیم لگت بارونشون کردیم واسطه بودن دم در و میخواستم اینجا بگم که داشتیم حرف می‌زدیم میخواستم بگم که تو هنگ کنگ هم که باشی 1 ثانیه آرامش نداری از کلاب میای بیرون دم ماشین دمت خف گرفتن خیلی بدجوره آقا خیلی بدجوره تو گیم رو داره بگم واقعیت خیلی بدجوره گنگا رو باید چیز کنم شکنگ کنم پولیس هم که هیچ کار نمیکنه اصلا باش مهم خیابونش اصلا خیلی کم پولیس شد خب با این ماشین خوشگلمون برسونیمش کینگو رسوندیم There you go. Really appreciate it. Really. I appreciate it. It's real cool to meet you. We see you around. Yeah, We for see you sure. around. For sure. Hopefully first night of many. For sure. Yeah. Well then. Well then. Looks like this is the beginning of a beautiful friendship. Friendship. All right, man. Take care. Take care. حرف منو میزنی بیشن ها. من آخر ویدیو ها میگم take care. نامرد. اشکی رفتی از من. خب اوکی برو بریم چی داد سانگ جدید داد پول داد و شماره اون دخترم نایس بریم میشن بعدی رو سریع استارت کنیم 2 تا ارواک کروی که ما میذاریم 2 تا میشن اصلی میخوایم میذاریم یعنی میشه از همون اول هم اینطوری بوده 2 تا میذاشتم قبلا ولی با 1 فرعی ولی فرعی دیگه نمیریم اصلا فرعی رو من آف رکورد میرم یا به اصطلاح موقعی که ویدیو ضبط نمی‌کنم میرم و اینکه چون فریاد حوصله سربر میشه یکم میگم آدم کاتسین دوست داره ببینه اینو درک میکنم I feel you and این برارم کینگ خیلی حال کردم باش کینگ تو کاراکترها بکنم حال کردم جانم چی میدی؟ داک میدی؟ Serve it up. داک داک هم تیک Very good duck بده بخوریم برقا یا اون چیز ما نیست استانبولی خودمون نیست چیز جالب بود این صحنه دیدین اگه سر جات واسه غذا رو بخوری میخوره
یعنی فکر کنم تا 5 دقیقه واسه اونجا میخوره غذا رو تا تموم میشه. ولی وقتی یک قدم مثلا من شوکو تکون دادم راه رفتم غذا رو برداشت انداخت. چون مثلا اونایی که کار دارن میخوان چیزی کنن خیلی اصلا دقت شده. یعنی سال 2013 که این بازی اینجا جور پیدا کرد چقدر چیزی روش بوده. چی میگن؟ بگو بذار اینا رو بابا ایزی تو بخواب دیگه. فسکلی با اون قد و قوارش برای ما گارد میگیره جلو بیشن. بشین بابا سر جا فیکی بگیر که اومد آبرکات بهت میزنم برید جایزی بچه. خب آقا راستش بخواد چی خواستم بگم. اوکی بک باکس رو باز کردیم. آره دیگه خلاصه به اوه استاتیو. خب مثل هم میشه استاتیو چیکار میکنه؟ استاتیو رو کالکت میکنیم میدیم به استاد به ما چی میده؟ اسکیل میده. اسکیل چیکار میکنه؟ کمبت I استفاده don't میکنه. mind بریم you میشه fucking her. It's one of the perks, but she has to understand the این consequences if she میشه disappoints me. فوق‌العاده Are است we clear? مرد. Of course, Sonny. نه Not getting attached, are you? A man of your caliber? You don't need to worry about that. I hope not. Wait, come in. Have a drink. You ever fuck some famous pussy, Way? Not yet. Maybe one day. It's a Everyone. trip, man. Let me tell you. You drive by one of those billboards the size of a building, and you tell yourself, I'm going to her place. Bend her over the table and then you do it. There's no other feeling like it. Yeah, 30 ثانیه خیلی چیزا. Speaking of stars, I wait. need to go pick up Vivian. Let Wade do it. You and I have more business to discuss. How about it, Wade? Think you can handle a smoking hot starlet for the day? Sure. Sure, As long as Ricky doesn't think I'm moving in on his territory. Nah, of course not. Here, take my car. You take good care of my little آره آره starlet. کارتون. Go ahead and fuck her if you want. Just don't damage the goods. Don't damage the goods. اوکی. خب من گفته یه دختری هستش بس با اینا کار میکنه اینا گفته برو پیکش کن پیکاپش کن ورش دار و ببرش به مقصدش برسون. اوه چی ماشین یو اول چی ماشینیه آقا من این ماشین رو میخوامش. I want this car. I want the fucking this car. آجی چقدر خوبه این ماشینش. واو جلوش هم عالیه تمیز کلیریه. شید من انشالله این میشن رو برم بهم بده میده. خب باید بریم مثل که چیزاشو برداریم دخیاشو برداریم پیکاپ کنیم. شید من یه خوشی ماشین هم میذارم داریم چی کار کنیم. Who are you? آیه تو Ricky کسی sent me. Did he کسی tell you? نه فرستاد No, I was expecting Ricky. میگه من Everything okay? ریکیو Everything is not okay. هیچی Is خوب it نیست. wrong of me to want to see my boyfriend? Why do I have to put up with this? No, Vivi, it's not wrong. And you put up with it because Ricky loves you. But But what? since your boyfriend isn't driving, I get to sit in front. Why چیزه are the bad ones always so good looking? گفتش که من می‌خواستم I'm Sandra. با بویفرندم چیز What's your کنم name بشینم again? اینا It's way. و ریکی نیومده پس Oh, all ما those راننده things, هستیم I'm ما sure. میرسونیمش و And اون you're here to دختر basically do whatever we want? Something like that. What do you have in mind? Do you have steady hands at high speed? Yeah, absolutely. I mean, I can provide references if you like. Are you trying to talk him into one of those street races you always go on about? خب گفتش که تو کار ریس و سرعتی مهارتی هستیم بعد گفتش که آره من So what's the deal, Way? You a گفتش که gangster یک like جا Ricky? He's not a میشناسم ریس gangster, میذارم don't say اینجا that. Let's say I'm as much of a gangster as Ricky. گفتش که شغلت چیه That's کارت too چیه اینا bad. گفتش Recently مثل I've wanted ریکی to date a gangster. هم که Well, maybe I'll see if I دمو can شد find و one for you. جوجه برام That'd انداخت be گفت nice. مثل ریکی What's Ricky doing چیزی anyways? Why is he too گنگستر busy? I don't گفتش know. که Something with Sonny. Sonny? That guy's a creep and a perv.
Sorry, Vinny. It's okay. اشتباه بزرگی What do you do? کردش اینجا وی Nothing. Try. بیزنس I was و at a هیچ party موقع on Wallace بیزنس Trimm's و yacht. I was خارج از بیزنس نیاد 16. I got so high. الان مثلا از بیزنسش و از سانی و ریکی و اینا داره جلو اینا حرف میزنه. خب این خیلی کار اشتباهیه. خب دختر میبینید از خود گم نکنی در کن تو زندگی واقعی تو Hi, Alex. How are تمام you? زندگی تو نباشه. This is your new boyfriend? Not yet. Why? Are you jealous? بویفرند جدیدته؟ میگه نه This guy? هنوز نه. Hey, so Sandra says you like to race. اوه How about it? Now, if you win, I'll let you take the girls home. اوه I'm not sure Okay. how much that's worth. Okay, we race for the girls and 100,000. اوه I'll take your money too. You گفتش racing اگه with the girls in بردی your car? دخترها رو ببر بخوره و چیز کن. Think of it as your head start, Alex. دخترها رو اون پسرم گفتش که نه چطوره که بردم دخترها رو میبرم و 100,000 تومان روش I'll show him. 100,000. اوکی. بعد گفتش حواست باشه که 3 نفر تو ماشین نشستی، ماشین سنگین میشه ممکنه ببازی رئیس. اوکی. اوه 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 رئیس وحشیانه رئیس اوه رئیس سختی میشه نه؟ بذار یک دقیقه بگم خیلیه. برو برو اشکال نداره برو. چی بود؟ ولی میدونین دیگه ایریکسیوس برارتون ایریکسیوس اینجاست کینگ آف د ریسره استاد ریسه برارتون ایریکسیوس. خب تا اینجا گرده ببینیم میتونم به گرد پامون برسن ناموسن. You know how to drive. میدونی چطوری رانندگی کنی. You know how to drive. نایس نایس تا اینجا که اولی. ولی بیشوخیان 2-3 روز اونم کی بود چقدر داشتم از نحوه رانندگی و نمیدونم درایوینگ بازی اسلیپینگ داگز بد میگفتم. خیلی داشتم هیتش میکردم. هیت میدونی یعنی چی دیگه؟ هیت به معنای بد گفتن از هیتر میاد. بعد خیلی داشتم بد میگفتم. اوه اونجا پلیس گرفت. اوه پلیس اومد دنبالم. شت من I don't want to get arrested. چیکار کردم؟ میگه نمیخوام دستگیر بشم. وایبیشن مراقب باش. بعد یه ذره بازی کردم. یه ذره ریس رفتم ایمپروف کردم خودم رو. خب ایمپروف کردم کم قوی‌تر کردم خودم رو توی بازی. بعد دیدم چقدر ایزی بشه اگه رانندگیشو یکم دست بیاد. خیلی اصلا مثل میدونی جی تی اینا نیست، یه جور جدیده بازیش و You are out of control. I like بازی هم حالا اونایی که میخوان تازه شروع کنن اسلیپینگ داگز بازی کنن همیشه بهتون میگم این دستتون رو هر دو آرد و ال2 باشه، یعنی همزمان چون ماشیناش خیلی فسته تو میتونی اصلا آردو تو ول نکنی. اوکی تو میتونی آردو رو داری گاز میدی نگه داری و موقعی که به مثل اینجا پیچ میرسی اصلا آردو تو ول نکنی، ال2 هم باهاش بزنی ماشین وای میسته. تا سریعتر هم Oh my باشه. god, my heart is beating so fast. وی اوله steady hands. همیشه اوله. Gotta give you that. Thanks. Oh, get a room, you two. میوری اصاب. Shit! The police! Oh, the police, the policeman, the police, police, police. Oh, police اومده. The police! The police? Are they after us? Oh no. Don't worry, it'll be fine. What? What the fuck? What the heck? حاجی چی شد؟ یه چی پلیس زد به لاستیک. بابا خیلی مسخره است. خیلی مسخره است نه؟ The police! The police? Are they after us? Oh no. Don't worry, it'll be این fine. دومین باری که It'll be fine, don't worry. یه بار هک بود یه بار چرا واقعا
من خواستم از اون پشت برم. میدونی این گیم ها چطوریه؟ این گیم اگر از برنامه نویسی خارج بشی، یک چیزی که برات تعیین نکرده باشه گیم یا استوری لاین، هر کارم که نکنی گیم ها همینطوریه. گادم نباشی میباز 100%. برنامه نویسیش اینجا چطوری بود؟ همه ماشینو که برمیدارم مستقیم باید برم. من خواستم از علی برم. علی میدونی چیه؟ علی آره دیگه، کوچه راستی میخواستم برم. Of course. Oh, that's it. چی Just شد؟ over there. پلیس با یه تیر قشنگ لاستیکم زد. مطمئنم نیستم که لاستیک بود. یه جور تیرو زد. با لاستیک. اوکی برسونیم این تو خیارو. That was fun, Way. خوش گذشته. Thanks. Anytime. Anytime, huh? Vivi, Anytime good. give Way my number and tell him he can take me out on a second date. گفتش که بیبیم بهش چیز Sandra بده. says you can take her on شما a رو second date if میتونه you want. Yeah, I got that. قرار دوم Thanks. منو ببره. Thanks for taking us out today. It was my pleasure. It's my pleasure. It's my pleasure. Yeah. و اینکه تشکر کردن رسوندیمشون اینا خانومه مادهی بودم فرنلی بودم. اوه 100,000 تا وینمونو داد و یه خونه توی اینجا داد، کندی تاون داد و اینکه جی نایس. خب اسکیلمون هم داد و اوکی alright. به اینو میگیرمش. نایس. خب آقا چقدر خوشگله این بس. خب عرضم به خدمت برارای عزیز و گرامی و تمام اعضای چنل و ویوبرای عزیز. Thank you for watching this video and Yeah, sure. What's going on? leave a comment, leave a like and yeah, thank you man. آقا دستتون در نکنه نگاه میکنین و حمایت میکنین، شیر کنین چنل رو، Check it out. به رفیقاتون براراتون حتما اطلاع بدین و اینکه دورمی جمع گیمرهای حال میکنیم، عشق میکنیم و آسمن تیک کیر یمه. Goodbye everybody.